سلام مجدد دارم خدمت همه شما خوبان بیننده. به ادامه برنامه از تحریوا خوش آمدید و در بخش دوم برنامه قرار داریم و در این بخش دکتر سید معصوم حکیمی متخصص دندان پزشکی را با خود داریم. خیلی خوش آمدید دکتر سید عزیز. تشکر، زنده باشین. عرض سلام و خسته نباشید دارم خدمت شما و تمام بینندای خوبی برنامه اصل حریوا. و در این برنامه امروزی خود صحبت های بسیار زیاد برنامه قبلی داشتین که باز برنامه امروز ما یک برنامه اختصاصی برای خود دکترها هست. بله دقیق. و حفظ مراقبت خود دکتر است، حفظ صحیح خود دکتر است که دکتر هم باید حفظ صحیح خود مراعات کنه یا نه، یا در چی درصد باید دکتر متوجه حفظ صحیح خود باشن. و خوشبختانه که در موقعی قرار داریم که در دقایق یا در لحظات یا در آخرین روز سال 1398 قرار داریم. بله. و یا تبدیل خود سال و فصل و خود نوسانات و خود آب و هوا و خود در کل زمانی که سال جدید میشه، در سال جدید امیدواری ها بسیار زیاد میشه. همه امیدوار میشن که بعد در سال جدید چی اهتمامات داشته باشن، چی آمادگی ها را داشته باشن، یا ای که در سال جدید چی تغییرات میتونن بیارن، یا چی انتظارات دارن، یا چی چشم دیدار ممکنه داشته باشن، و یا ای که چی تغییراتی در سال جدید میاد تا ای که این اشخاصی که یک سال پشت سر گذراندن پشت سر کردن و در سال جدید چی خوبیت ها انتظار از اونا را میکشه، یا در این سال چی نیکویی های ممکنه موجود باشه که نسبت به سال قبلی یک سلسله خوشحالی ها را به مردم بازگردانه. ببینید ما در هر سال که جدید میشه، هر سال که نو میشه، هر سال که تحویل داده میشه، تبریکات مثلا حرفای در ارتباط سال نو هست، ولی ما تبریکات میتونین از لحاظ دین مبین اسلام، از لحاظ اجتماعی کلا تبریکات به ارتباط داشته باشین که سال نو، بهار نو، یا بهار خود دیقان، یا فصل سال دیقان، فصل دیقان. ما به دیقان ها تبریک میگیم که چون خود اقتصاد یک کشور زراعت یک کشور تشکیل میده و زراعت کشور به دوش دهاقین یک کشور است. زمانی که ما سرمایه ما همون دهاقین ما هسته، دهاقین ما انتظار میکشن به سال نو دیگه آمادگی و اهتمامات خود میگیرن که این سال چی قسم یک سال پربرکتی باشه، چی آمادگی ها رو بگیرن، چی کشت ها رو داشته باشن، چی ضرار داشته باشن، یا چی حاصل هایی بتونن از زمین ها در بیارن تا ای که مشکلات خود و جامعه را برطرف بسازن. که انشاءالله سال به یک فال بسیار نیک میبینیم، به چشم بسیار خوب میبینیم. اگرچه در این سال جدیدی ما یک سلسله انگیزه ها یا یک سلسله حرفای از ویروس ها و از یک سلسله بحران های ویروسی در کشور هم بیداد میکنه، و از خداوند متعال میخواهیم که سال جدید به فال بسیار نیک ما میبینیم، و از خداوند میخواهیم که سال پر از آرامش و صلح و صمیمیت و برادری و دوستی را پیش روی ما داشته باشن. و همچنان در سال جدید ما نشان دهنده زی نیست که بعد ما سال بگیم نو شد باز دوباره تکرارن کارهای خود شروع بکنیم. کار ما تکراری است. هدف از است که در سال جدید ببینیم، اگر متوجه باشین همگی خانم‌های خانه کوشش میکنن که خانه‌های خود تمیز کنن، خانه‌های خود یک تحول بیارن، نو بسازن. ببینین حالا زمانی که خانم‌های خانه کاری را انجام میدن، این وظیفه یک نمونه از کار است. ما برداشت از این را میکنیم که در سالی که گذشت چی کارهای مثبت داشتین و چی کارهای ممکنه نکات منفی داشته باشین، یا چی خلاهای داشتین، یا چی کارهای از پیش ما مانده که ما در سال جدید و سال روان او را پیاده بکنین و خلاهای خود پر بکنین، و تا ای که ما بتونین یک زندگی خوش، یک زندگی آرام با خانواده، با اقوام، با اجتماع خود داشته باشین و شهر خود زیبا بسازین و اجتماع خود زیبا بسازین، فکر خود نو بسازین، فکر خود دقیق تر بسازین، نکاتی که قبلا دید نداشتین دید خود قوی تر و بیشتر بسازین. و انشالله آرزوی سلامتی دارین به تمام هموطنان عزیز و تمام مسلمان ها که انشالله در سال نو یک سال پربرکت، یک سال پرمیمنت، یک سال پر از صمیمیت، پر از صلح و برادری را داشته باشند. انشالله از تمام روزهای سال نو، نوروز، یا هدف از نوروز یعنی روز نو یا سال نو، اینها را همگی به خوبی خوشی سپری کنیم. خوبی خوشی هم تجلیل‌های بسیار قسمی که
پذیرش دین مبین اسلام ما باشه، قسمی که ما در او استفاده از او روز گناهکار نشویم، یا ای که با وجود وقت خود ما در هر کاری که اگر میخوایم وقت خود خوش بگذرانیم، چون مسلمان هستیم در یک سلسله قواعد و قانون ها، یک سلسله برنامه های اسلامی ما زندگی میکنیم، تمام روال زندگی ما، تمام خوشی های ما در چارچوبات خود دین مبین اسلام باشه و مطمئن باشیم که او خوشی بسیار یک لذت خاص و جداگانه داره و همچنان همون خوشی ما سبب خوشی خداوند متعال میشه. بله دقیقاً. چه بیتر است که دکتر سیان ذکر کردن که دین ما در شرایط زندگی میکنیم که در کشور زندگی میکنیم که دین مبین اسلام در آن سرازیر است. پس چه خوب است که همه خوشی ها و شادی های خود طبق دین مبین اسلام، هر آن چیزی که خدا و پیامبر گفته طبق از اون معیار بسازیم و در زندگی خود عملی کنیم. موضوع برنامه که امروز با دکتر صاحب صحبت میکنیم درباره حفظ الصحه است. دکتر صاحب عزیز، در جلسات گذشته درباره حفظ الصحه صحبت‌های داشتیم. همه دکتر صاحبای عزیز این پیشنهاد برای بیماران خود و برای شهروندان عزیز میکنن که حفظ الصحه خود را رعایت کنم. آیا خود دکتر صاحبان در قبال از اینکه برای بیماران و همشهریان خود پیشنهاد میکنم، خود دکتر صاحبان حفظ الصحه رعایت میکنم یا خیر؟ یک نکته بسیار کلیدی است که شاید تمام بیننده ها هم همین را پیش ذهنشان همچون حرف باشه که همیشه ما راهنمایی میکنن، همیشه با ما گفت تذکر داده میشه، همیشه ما رو زیر سوال یا زیر انتقاد قرار میدن. آیا دکترها هم همین قدر که میگن خود اینا عملی میکنن یا نه؟ ببینید، زمانی که یک شخص چی دکتر باشه، چی عالم باشه، چی یک بزرگ باشه، چی یک راهنما باشه، چی یک رهبر باشه، هر کس که خود به جایگاه قرار میده که دیگه ها را راهنمایی میکنه، وقتی که من کسی خود میدانم میگم دیگه ها را راهنمایی میکنم که شما حفظ الصحه خود مراعات کنید، پس زمان حرف من ذهن نشین یا ای که قابل قبول شنونده ها یا اشخاصی که میبینن میشنون قابل پذیرش زمانی میشه که من او را در خود عملی بسازم. حرفی قابل تطبیق است، حرف قابل قبول است که شخص خودی بو عمل بکنه. نمیگن خیلی حرفایی هست، حتی شاید از بیم عمومی تر میگن از بود دینی هم حرفایی هست. حتی یک عالمی ما اگه بیا حرفی بزنه از دین، خودی در او حرف خود عمل نداشته باشه، این مطمئن باشن که سر هیچ کس تاثیرات خود نداره. به خاطر چی؟ هر حرف باید در وجود خود اول او را تطبیق کنین، او را عملی کنین و از او سودی که گرفتین، از او فایده و نفعی که گرفتین دیگر راهنمایی میکنین که این برادر، این شما هم کوشش کنین که همین نکته را در نظر بگیرین که همچون سودی داره. وقتی که میگیم همچون سودی داره، باید لذت و سود ما چشیده باشین، باید ما خود ما فهمیده باشین. پس در این صورت تمام دکتر صاحبا در تمام بخشای متفاوت طبابت، کسی که خود یک طبیب میدانه یا چپن سفید است یا ای که جامعه طبابت در تن داره، او وظیفه و مجبور هست که حفظ الصحه خود مراعات کنه. ببینید، از حفظ الصحه دکتر زمانی که گپ میزنین، اولین حفظ الصحه دکتر چپن دکتر است. چپن دکتر سفید هست. همون سفید بودن چپن یکی از گزینه‌های حفظ الصحه هست. یعنی اگر تو چپن سفید پوشیدی و حفظ الصحه خود مراعات نکنی، اندکترین لکه میتونه که او را رونما کنه، نشان دهنده همو بی‌نظافتی باشه، نشان دهنده همو باشه که تو حفظ الصحه خود مراعات نکردی. میم سر بود دیگه که در وجود خود چقدر رسیدگی ها میکنه. حالا دکتر وقتی که مریض راهنمایی میکنه که تو این قسم رژیم بگیر یا این قسم سیستم غذایی را استفاده کن یا از یک لیوان چای چی قسم تو استفاده کن، قبل از استفاده رو چی را آماده بساز، قسمی که خود دکتر رو سر خود تطبیق میکنه. این قسمت باشه. پس دکتر صاحبا همگی به اونا الزامی هست که حفظ الصحه رو باید مراعات کنن، چون حفظ الصحه دکتر خیلی مهم و ضروری و کلیدی است. اگر دکتر حفظ الصحه خود مراعات نکنه، مطمئن باشین که با وجود خود خراب میکنه، با وجود خودی و به یک سلسله خطرات مواجه میشه. اطرافیایی که همون محدوده خانواده او باشه میتونه اونا رو به یک سلسله بربادی ها و یا ای که عدم مراقبت کردن حفظ الصحه خود جوف دهن یا حفظ الصحه کل بدن خود، اونا باید در نظر بگیرم. اینا همگی زیر سوال قرار میده، اونا از بین میره و دیگه در اجتماعی هم که دکتر کار میکنه میتونه تمام اینمون مراجعین، همون اشخاصی که سر از او اعتماد دارن یا با اشخاصی که سر کار داره یا برخورد داره، میتونه اونا رو همگی را از حفظ الصحه اونا رو دور نگه داره. پس اینجا دکتر یگانه شخص کلیدی هست که در جامعه طبابت
بیشتر از همگی حفظ صحیح خود مراعات کنه. چی لباس، چی قسم، چی ظاهر، چی جوف دهن، چی دست، چی قسمت ظاهر و باطن، در کل همگی باید از دکتر حفظ صحیح مراعات باشه و او را قسم تمیز بسازه که با لب بسیار خندان، با چهره بسیار بشاش وانمود بسازه به یک مریض، به یک بیمار، به یک اجتماع که من دکتر هستم. دکتر کارمند صحی است، یعنی صحت ترین فرد جامعه دکتر است. زمانی که دکتر سالم باشه میتونه دیگار تداوی کنه، مداوا کنه. زمانی که یک طبیب مریض میشه، ببینید وقتی که یک دکتر مریض میشه، یک دکتر وقتی که با مشکلات دوچار میشه، دروازه کلینیک یا معاینه خانه بسته میشه، چقدر افرادی هست، مراجعینی هست که اونا بی سرنوشت میگردن. پس با وجودی که خود حفظ نکرد و با مشکلات دوچار شد، دیگه ها هم به مشکلات سرگردانی و به مشکلات نبودن همین دکتر یا همین طبیب خود مواجه شدن، بسیار به مشکلات، به چالش‌های پیش رویشان میاد که شاید دیگه همون تداوی خود دوباره به دست نیارن. پس چقدر خوب است که یک دکتر ما دکتر بسیار نظیف و دکتر بسیار تمیز و دکتر بسیار از نگاه حفظ صحت پاک و منظم باشه تا اینکه جامعه منظم و جامعه پاک و صفایی داشته باشه. بله دقیقاً میتونیم بگیم به نحو دکتر سگو یک الگویی برای جامعه باشه. دقیقاً. زمانی که یک دکتر همون حفظ و صحیح خود را رعایت کرد، پس میتونیم بگیم که تمام بیماران یا شهروندان میبینن که دکتر صاحب چنین وضعیتی داره، چنین رفتار در جامعه انجام میده، باعث از این که فرد تحت تاثیر دکتر صاحب قرار بگیره و همون حفظ صحیح که دکتر صاحب رعایت میکنه، اگر 100% از او رعایت نکنه، میتونه 50% یا 70% از او همون حفظ و صحیح دکتر صاحب در زندگی خود پیاده کنه. بر علاوه از اینکه دکتر صاحب برای اون مشوره‌های داره یا پیشنهادهای میکنه، پس همون وضعیت ظاهری دکتر صاحب را که میبینه میتونه به نحو تحت تاثیر قرار بده همون بیمار یا شهروندی که در همون جامعه زندگی میکنه. رعایت نکردن حفظ و صحیح دکتر صاحب آیا میتونه بر روی بیمار یا شهروند تاثیرات داشته باشه؟ بسیار دقیق. ببینین اگر یک دکتر حفظ و صحیح خود مراعات نکنه، مثلا یک مریض زمانی که مراجعه میکنه به دکتر، وقتی که ساحه معاینه خانه دکتر، کلینیک دکتر، ساحه کلینیکی باید بسیار پاک و منظم باشه. وقتی که مراجعه کنه، اولین نگاهی که میندازانه امو ساحه کلینیکی است. از اولین قدمی که به معاینه خانه دکتر یا در حضور دکتر میخواد قدم بگذاره، اگر امو صاحب منظم نباشه، مریض امو فیصدیای نمره‌ای که میخواد به دکتر بده کم کرده میره. مثلا اولین بار قبل از اینکه دکتر ببینیم فلان جا ولا دکتر اومده، دکتر فلان است، دکتر دندان است، پیش دکتر بریم، خوب دکتر است. مریض پیش خود میگه ولای دکتر چی رقم دکتر است که بسیار دکتر خوب است، تعریفات شده میگن دکتر بسیار تداوی خوبی داره یا دوای بسیار فایده میکنه سر مریض. زمانی که داخل میشه به سایت کلینیکی خود دکتر، دروازه دم دروازه و داخل کلینیک وقتی دید قبل از اینکه با دکتر مقابل بشه و دکتر رو ببینه، اگر دید خوب بود نمره ها رو داده میره، اگر دید خراب بود یا مشکل داشت از نگاه حفظ و مراقبت، نمره ها رو کم کرده میره. چه قسم دکتر بود؟ این که وضعیت میبینین، شرایط سپسی و اسپسی یا شرایط همو نظافت داخل معاینه خانه که معلوم است که دکتر چندان دکتر نیست. و وقتی که می دکتر رو میبینه، اگه دکتر رو ببینه که سرمیز دکتر بسیار چتل و نامنظم و بسیار از نگاه حفظ و مراقبت نامنظم باشه، باز هم مریض نمرات پایین میکنه. ببینید پایین کردن نمراتی که مریض به دکتر میده نشان دهنده نیست که مریض دکتر نمره نداده، حال دکتر پیش مریض ناکام شده و گپ نیست. اینا همگی برمیگرده سر ذهنیت مریض، سر روح و روان مریض. از نظر سایکولوژیک، از نظر روحی و روانی، اگر مریض آرام نبود، اگر مریض آرامش نداشت، اگر مریض راحت نبود، اگر مریض دکتر قبول نکرد و دوای دکتر سر مریض هم تاثیر نمیتونه بذاره، چون مریض بعد به خود تلقین کنه که این دکتر دوای به من فایده میکنه. پس اینجا دکتر وقتی که منظم باشه، مریض بیایه ببینه سایه معاینه خانه پاک تمیز است، سایه معاینه خانه درست است، دکتر جای فضایی که کار میکنه بسیار درست و منظم و صفا است و خود دکتر هم از لحاظ ظاهرا بسیار منظم است، از لحاظ رفتار و کردار کلا قابل تمجید هست. پس اینجا میتونه مریض او را قبل از اینکه دکتر مریض دوا بده یا حداقل فشار مریض ببینه، مریض میگه والله فلانه کس که به ما گفته بود بسیار درست میگفت. این دکتر ازم دور معلوم است که بسیار دکتر خوبی هست. پس اینجا
از یک گزینه، از یک چینل، از یک عینک وقتی که دکتر تونست مریض خود از لحاظ روحی و سایکولوژیک و روانی مریض خود تحت تاثیر خود قرار داد یا مریض از خود ساخت، نشان دهنده است که واقعیت همو حفظ صحی دکتر سر مریض اثر گذاشته. اگر دکتر این حالت را نداشته باشه، مریض بسیار گرفته و بسیار دل شکسته، ولی دکتر صاحب همین مشکل دارم، تو مرا دوا بده، دوا میده بیرون میشه، هنوز دوا رو نگرفته نخورده، خود میگه که چی چندان دکتری نبود، اصلا قیافه به دکتر نمیخورد. ببینیم بحث حفظ الصحه وقتی که ما میگیم به این هم نمیشه که ما بیاین لباس خوب بپوشین، مثلا راحت تر میگیم کت و شلوار کنین، نیکتایی بزنین، خود منظم کنین، بیایم به صفحات استاد بشین یا به سایه کاری خود استاد بشین، بگین من بسیار یک دکتر منظم هستم. وقتی که خود خوب میدانی، وقتی که خود آراسته کردی، این حال بعد دو گزینه دیگه که خیلی مهمه با آراسته کردن ما مطابقت کنه، رفتار و گفتار. ببینید حالا گفتار ما باید مطابقت کنه با لباسی که پوشیدین، گفتار ما مطابقت کنه با حفظ صحی که ما در وجود و در سایه خود ما او را تطبیق کردیم. نه که خود آراسته کرده آماده بسیار دکتر خوب، وقتی که لب به سخن میگوشه مریض ببینه که چی رقم دکتر است، با این امکانات، با این لوازم، با این مشهوریت، با این حفظ صحی که مراعات کرده یا خود آراسته کرده، گپ زدن از به دکتر نمیخوره. خیلی شاید شنیده باشین مریض ها شکایت از این داره از دکتر که والا اصلا گپ زدن از به دکتر نمیخوردی، دکتر نبود، گپ زدن یاد نداشت. چرا باید ما بیاین خود با تحصیلاتی که کردین، با امکاناتی که آماده کردین، با زحماتی که میکشین، با یک صحبت کردن خود بیاین ما پیش مریض همه را ضرب در صفر کنیم، یا ای که با رفتار و اعمالی که از خود نشان میدین بیاین ما نکات نشان بدین، نکات منفی نشان بدین تا اینکه زیر سوال مراجعین خود یا مریضای خود قرار بگیریم. پس اینجا حفظ و مراقبت یک دکتر نشان دهنده است که رفتار دکتر، گفتار دکتر و اعمال دکتر همگی با همو حفظ دید خود مریض باید مطابقت کنه. حفظ فسیلی یا روحی یا دیدی یک شخص باید مطابقت کنه که این دکتر از ظاهرا اگه میخواست باطنا واقعا آدم بسیار منظمه هست، باطنا هم پاک است، نه که ظاهرا خود پاک جلوه بده، قلبا چشم بد داشته باشه، قلبا نگاهی بد داشته باشه. که ما قبلا هم یک روشنی انداختیم که ما در فضای زندگی میکنیم، در اجتماع زندگی میکنیم که کلا قوانین اسلامی، قوانین دینی و قرآنی و شرعی ما در اونجا پیاده است. پس ما مجبور هستیم چون مسلمان هستیم، چون پیرو راهکارهای خود پیامبر خود هستیم، گفتار خود پروردگار خود هستیم، قرآن و حدیث ما و دست از خود داریم، تمام رفتار ما گفته شده، تذکر داده شده، کتاب راهنمای ما است. بزرگترین کتاب راهنمای ما علمی قرآن و حدیث است، گفتار خدا و پیامبر است. ما میتونیم طبق از اینا روال برنامه زندگی خود، کارهای روزمره خود پیش ببریم، مطمئن باشین که به تکرار مواجه نمیشین. اگر ما اومدیم نظر به تحصیلات خود، نظر به موقف و جایگاه خود سلیقه‌ای یک کار را پیش رفتیم، مطمئن باشین که به چالش‌های برخورد میکنیم. ما بیاین بگیم والله من اینو تحصیل کردم، من رقم کلان آدم شدم، من این قسم میخوایم با یک مریض، با یک فرد اجتماعی یا با یک اجتماع من این قسم رفتار کنم، مخالف خود گفتار پیامبر و خداوند ما اگه پیش بریم. پس مطمئن باشین که به تکرار مواجه میشیم، هر قدر نظر ما تایید باشه از دید اجتماع تایید نیست. بله، به خاطری که وقت کمه در آخرین سوال شما پرسان میکنیم که حفظ الصحه میتونه بالای باورهای بیمار و دکتر صاحب هم میتونه تاثیراتی داشته باشه یا خیر؟ بله، ببینین زمانی که دکتر حفظ و مراقبت خود در نظر میگیره، خوب مراعات میکنه، متوجه تمام همو حفظ خود هسته، اینجا مریض وقتی که پیش دکتر میاد، مریض از دکتر الگو برداری میکنه. وقتی که دکتر میبینه که یک وضعیت بسیار خوبی قرار داره، بسیار منظم است، بسیار خود حفظ صحی خود مراعات کرده، یا دکتر مثلا مثال میدم در همین شرایط ویروسی که ویروس کرونا که در کشور ما بیداد میکنه و بسیار تلفات که الحمدلله خوشبختانه ندارین یا اشخاص مصاب دارین یا مردم هراس داره، زمانی که مریض مراجعه میکنه به دکتر، دکتر میبینه که چی قسم خود حفظ میکنه، مریض آگاهی نداره،
پیش دکتر میایه میبینه دکتر به چه شکل خود مراقبت میکنه، اینجا به ذهن مریض همین حکاکی میشه که والله دکتر وقتی که دستکش پوشیده با دستکش فشار ما دیده، حتما دست اگه به دست تماس کنه حتما این ویروس منتقل میشه. او هم میره به خونه منتقل میکنه که کوشش کنیم دستکش بپوشیم. اگر دکتر با مریض خود دست نمیده و بعدا توصیه میکنه که همچون هست، میگه والله دکتر همین کار کرده، حتما مشکلی هست. اگر دکتر کدام شرایط صحی را در نظر میگیره یا قبل از اینکه مریض میبینه، بعد از اینکه با مریض تصادم با مریض داشت، دستا خود با آب و مایع صابون شوشت، میره توصیه میکنه، میگی حتما ما باید اگه به هر کس جان کسی دست میزنیم، دست کسی دست میزنیم، باید دستا خوب بشوریم. اینا هم الگوبرداری هست که میتونه از یک دکتر خوب مریض ها الگوبرداری کنه، سر روح و روان و افکار از اون تاثیرات بسیار مثبتی بگذاره. بله دقیقاً. پس میتونیم بگیم به نحوی که دکتر سیبا خود رو اگر حفظ و صحت خود مراعات کنم، دقیقاً طبیعی است که بیماران و شهروندان عزیزم میتونن اون حفظ صحت خود مراعات کنم و الگو برداری از دکتر صاحب ها کنم. همچنین میبینید که هر فرد بدیم جامعه یک الگویی در پیش روی خود داره، میگه الگوی می فلان شخصه تا ما به چنین افتخاراتی رسیدیم یا چنین افتخاراتی خواهد رسید. پس میتونیم به نحوی بگیم حفظ و صحت یا مراقبت از بدن و پاکی و سلامتی میتونیم بگیم به نحوی ما میتونیم از دکتر صاحبا الگو برداری کنیم که خدا نکرده دوچار چنین مریضی نشیم. این بود برنامه از تحریوا و البته آخرین برنامه سال 1398 و شما خوبان بیننده تقدیم کردیم و برنامه هایی که در سال 1399 در پیش داریم انشالله با شما به جریان خواهد گذاشت و برنامه های بهتر دستندرکاران تلویزیون اصلاح در پیش خواهد داشت و شما بینندگان میتونیم از برنامه های آموزشی که و در جریان است و ترتیب خواهد کرد میتونیم همه ایمان شما استفاده های عظیم ببریم. این بود آخرین برنامه سال 1398. تا دیدار بعد شما را به الله حافظ و به نیاز میسپارم. شب و روز بر همه ایتان خوش.